الله سبحانه و تعالی که یکی از مهمترین این نام ها که ما در قرآن استاد عبدالحمید علی دکتر عبدالحمید علی مطرح شد همین آیه شهد الله انه لا اله الا هو الملائکه. الله شهادت میدهد و در جاهای دیگه داریم نام الشهید به الله به خودش در واقع نسبت داده. در این باره اظهار نظر شما میشنیم استاد. به نام الله که شهید است و یکی از بزرگترین نامهایش نام شهید است، پس به نام الله که بسیار شهید است و بسیار شهادت میدهد و بیان میکنیم که شهید چیست. و من هم خدمت شما اساتید بزرگوار و تمام بینندگان عزیز و گرامی و دستاندرکاران شبکه جهانی کلمه عرض سلام و ادب دارم. سلام و رحمت الله و برکاته. حقیقتا هر کدوم از این نامها بهره تازه‌ای به ما میدهند، یعنی از اینکه خداوند الله متعال را بهتر میشناسیم و شناخت هرچی بیشتر الله متعال سبب می شود که ما بیشتر رغبت داشته باشیم، رغبت عبادت و شوق عبادت در ما بیشتر شود و در عین حال ترس از نافرمانی باز در ما بیشتر شود. یعنی همون خوف و رجایی که باید داشته باشیم که یدعوننا خوفا و رهبا، که باید یرجون رحمته و یخافون عذابه، همین صفتی که نزدیکترین بندگان خدا به خدا دارند. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا اولئك الذين يدعون يبتغون الى ربهم الوسيله ايهم اقرب يرجون رحمته ويخافون عذابه ان عذاب ربك كان محذورا. پس نزدیکترین بندگان الله به الله این دو صفت را دارند، یرجون رحمته و یخافون عذابه، امیدوار به رحمتش هستند و از عذابش ترسان هستند. نزدیک بهترین بندگان خدا که اصلا گناه نمی کنند و هم من خشیته مشفقون، از خشیت پروردگار در ترس هستند، می ترسند. در نتیجه ما هم با شناخت هرچی بیشتر الله متعال و اسماء الله متعال حقیقتا کمالات او بیشتر برای ما روشن می شود. وگرنه به صورت مجمل همه میدونیم که الله هیچ نقص و عیبی ندارد. بله. الله علیم است، بسیار بسیار دانا است. الله خبیر است، به دقایق و ریزهای امور آگاه است. الله شهید است، یعنی علمی اضافه بر این که مثلا معمولا علم شهید چه وقتی انسان شهید می شود، یعنی شهید هست بدکاری برای یک انسان بکار ببریم وقتی که در اونجا حضور داشته باشد. مثلا میگه شهیده یشهدو شهادتا و شهودا، یعنی شهیده دو تا مصدر داره. بله. یکی شهادت است، یکی شهود است. شهود یعنی حضور، شهادت یعنی ادای آن. در نتیجه برای شهیده یعنی آن چیز را مشاهده نمود، البته در هنگام در عین این که در اونجا حضور داشت. یعنی آگاهی داشتن بر چیزی هنگام حضور. خب دکتر، اینجا مطلبی که حالا توضیح داده بشه برای فارسی زبان، گواهی دادن و میگن فلانی شهید شد. این میشه اداست، این میشه ادا، گواهی. حالا اجازه گفتیم فلانی شهید شد، یعنی از دنیا رفت. و این شهادتی که شما میفرمایید و این نامی که الله شهید هست، الله شهید است، نامش الفاظ تلفظش مشترکه، این هم توضیح بدین برای اینکه این ابهام ایجاد نشه. بسیار زیباست. ما شهید داریم. چیز جالبی فرمودی. اولین بار گفتم الله شهید است، چون خدا میفرماید شهید الله، همون آیه که الان خوندی، بله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، شهید الله انه لا اله الا هو والملائکه و اولو العلمی. یعنی سه گروه دارن به وحدانیت الله گواهی میدهند، شهادت میدهند. یعنی چگونه شهادت؟ یعنی گواهی میدهند. گواهی توضیح میدهم. سه گروه. الله اولین کسی است که به وحدانیت خودش گواهی میدهد. یعنی چی؟ یعنی مثل کسی که حضور داشته نزد آن، یقین آن را دیده. البته برای خدا حضور در هیچ اماکنی و هیچ جایی مطرح نیست، همچنان که امام البیهقی در اسماء و صفات بیان میکند، میفرماید وقتی که میگیم خدا شهید است نه یعنی عملا در هر مکانی حاضر است، میگه مکان برای پروردگار مطرح نیست. الله شهید است یعنی علمش به آن هست، اما این علمی
که وسیله شهادت ایجاد می شود باید در آنجا حضور داشته باشی. الله یعنی علم تمام و کامل را به وحدانیت خودش داره و بر آن گواهی میدهد. چون ما گفتیم شهید دو تا مصدر داره، یکی حضور، دوم ادا. پس الله این را یعنی آن را میداند که خودش واحد است و بر آن گواهی هم میدهد. و هر انسانی، ملائکه هم همینو کردند، هم میدانند هم بر آن گواهی دادند و اهل علم هم این کار رو میکنند. این است که امام ابن قیم میفرماید این دیگه یکی از بزرگترین ارزش اهل علم است. الان من باید بگویم در واقع اهل علم یعنی چی در اینجا؟ اهل علم یعنی اهل ایمان. اون کسی که اهل ایمان است نکته خیلی مهم است. همیشه من میگم ابو جهل به خامنه ای، همیشه من میگم به این رؤسای کفر اینا ابو جهل هستند. چرا؟ چون خدا کسی که اهل توحید باشه میگه اولو العلم. پس در نتیجه تمام اهل ایمان به وحدانیت الله گواهی دادند. یعنی چی؟ یعنی یقین داشتن که الله واحد است، این یکی در ذات و در صفاتش، و بعد از آن که یقین داشتن بر آن گواهی میدهند. حالا کسانی هستند بر این گواهی در راه الله میمیرند، پس شهید میشوند. یعنی چی؟ یعنی این کار آنان شهادت اولا به دهن گفتن، زبانن گفتن اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله. یعنی چی؟ یعنی تنها در صورتی وحدانیت اقرار به وحدانیت الله سودمند است که کامل بدون هیچ گونه ابهامی وحدانیت خدا برایت ثابت شود. بعداً بتوانید آن را ادا کنید در هر جایی که لازم بود. و مهمترین ادای آن شهادت زمانی است جانت را فدا کنی در راه آن. که جانت را در راه آن فدا کردی واقعا دیگه شهید کامل هستی. با جانت گواهی داده اید اینجا. این یکی از تفاصیل شهید برای مسلمانی که در راه خدا کشته می شود. یکی دیگر میگه چون ملائکه در اونجا حضور پیدا می کنند پس اون شهید در اونجا به معنا مشهود است، صیغه فعیل به معنا مفعول است. بله، متشکرم استاد عبدالحمید عالی. و در فارسی به کار میبریم، میگه که من مشاهده کردم این چیز رو و الله و الله مشاهده میکنه همه امور رو. شهید هست یعنی همه امور رو مشاهده میکنه، میبینه. یعنی کسی که در اونجا حضور داره چگونه دیگه بدون هیچ شک و ابهامی میبیند پروردگار. یعنی این که یک تمثیل است، مثل که ما این فضای طبیعت رو مشاهده میکنیم. پس ما شهید بر این فضای طبیعت و گواهی دادن هم از شهادت گرفتیم. وقتی که دیدی بعداً گواهی میدهی. تا ندیدی به این خاطر شهادت تنها باید محسوس باشد. بدون محسوس نمیشه. دیدم، شنیدم، لمس کردم، چشیدم، همه. متشکرم. بوییدم، با بوی قوه شمع آن را شم کردم مثلا، با بویایی انسان اونو بکنه. متشکرم استاد عبدالحمید عالی. ارتباط با